و به این نتیجه برسید که خیلی وقتا هیچ کاری نکردن بهترین کاره و خیلی وقتا هم اینگونه استنباط نشه که لزوما آقایی بار سنگینیه پس من نباید هیچ کاری بکنم. نه، خیلی وقتا اتفاقا باید یه تصمیم درست هم بگیری، ولی مرز تشخیصش خیلی خیلی حساسه و خیلی وقتا ما قدر تصمیماتی که میگیریم رو نمیدونیم. یعنی چون برای تصمیمی که گرفتیم، تلاشی که کردیم ارزش قائل نیستیم، یادمون میره. مثلا شما رفتی یه تصمیم درست گرفتی، یه کار درست کردی، یه مسیر درست افتادی، دیگه یه مدت گذشته یادت رفته چقدر هزینه بابت این تصمیم دادی. الان دیگه اصلا به چشت نمیاد که میگه آقا بذار حالا یه تغییر ایجاد بکنیم دیگه. یعنی آدم ناخودآگاه این فکر میکنم تو ذات همه انسان هست، به خاطر اینکه راحت‌تر بتونن مسائل منفی و بد رو باهاش کنار بیان. اون زحمات گذشتهشون رو کلا یادشون میره، کارهایی که کردن رو کلا یادشون میره. به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض میکنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. این ویدئوی آموزشی رو در شرکت مجموعه آموزشی روز با پرسنل نازنینش خدمت شما هستیم در باب یک موضوع بسیار زیبا. خدا رحمت کنه تمامی رفتگان رو. پدر بزرگ نازنین من این جمله زیبا رو میگفت و احساس میکنم این جمله زیبا باید آویزه گوش تمام ما در تمام مراحل زیبای زندگی باشه. اونم این بود که آقایی بار سنگینیه. آقایی بار سنگینی. می اومدیم خونه، حالا من که خیلی بچه بودم، اطرافیان و دوستان میگفتم بابا بزرگ ما رفتیم این ماشین رو فروختیم یه ماشین دیگه گرفتیم. بعد میگفتیم ماشین جدیده به چه صورته؟ میگفتم مثلا دست دو گرفتیم کارکرد داره فلان. میگفت آفرین، آقایی بار سنگینی بود. اونی که اذیتتون نمیکرد رو رفتید فروختید، رفتید یه چیزی که هیچ شناختی ندارید رو خریدید. آفرین. بهش میگفتیم پدر بزرگ رفتیم اون خونه رو فروختیم، کلنگی بود و قدیمی. میگفت آفرین، خیلی کار خوبی کردید. حالا برید یه آپارتمان کوچولو بگیرید. آقایی بار بزرگی بود، بار سنگینی بود. الان خیالتون راحت شد، خیلی کار خوبی کردید. این که آقایی بار سنگینیه، خود من تو زندگی به کرات این اشتباه رو کردم. خیلی از آدم‌ها این اشتباه رو کردن. چقدر آدم‌ها بودن زمین‌های بسیار بزرگی داشتن توی یه برهه‌ای از زمان. گفته خب این زمین مثلا در واقع کسی نمیاد و دور افتاده است و کاربری نداره، به چه درد میخوره؟ مف اینا رو برداشته فروخته، الان نگهبان همون زمین‌ها شده. الان باید مواظبت بکنه از همون زمین‌هایی که روزی برای خودش بوده. آقایی زمینداری بار سنگینی بود. چقدر آدما بودن که تو شرایط بسیار خوبی بودن، آقایی سنگینی کرده، شرایط خوب رو به تبع تصمیمات بیخودی نابود کردن. چقدر افراد بودن دارایی‌های ارزشمند داشتن. الان ما تو دوره آموزشیمون عزیزان هستن میان میگه آقای خسروانی زمینی که سال 96 فروختم 1.5 میلیارد تومان، الان 200 میلیارد تومان هم به من نمیدن. خب این زمینداریه آقایی میخواسته دیگه، آقایی بار سنگینی شده دیگه. خیلی‌ها هستن میگن آقا ما یه خونه‌ای داشتیم که کلنگی بود، بعد مجوز ساختش رو گرفته بودیم، بعد افتادیم جون همدیگه که آقا این چیه، داستان شده، نگهداریش اذیتمون میکنه، بیاد بفروشیم یا بیایم مشارکت با آدم غلطی بکنیم. آقایی بار سنگینی شده، زدن نابودش کردن، راحت شده رفته. خیلی از انسان‌ها در طول تاریخ این آقایی بار سنگینی هستش رو به کرات انجام دادن و تجربه کردن. یه لباس داری باش راحت زندگی میکنی، یه کفش داری راحت باش زندگی میکنی. یهو مثلا من یادمه توی برهه یکی به من گفت چه کفشیه؟ بی کفش باید تبریز چرم ارز باشه. وای چه کاری بود اصلا، داشتیم راحت زندگیمون رو میکردیم. اینه که خیلی دقت کنید که آقایی بار سنگینی نشه. حالا من دوست دارم چند تا از تجارب شما رو بشنوم، هم از خودتون هم از کسانی که میشناسید رو بگید که کی شده که آقایی بار سنگینی بوده، بعد رفتید تغییرات اشتباهی دادید و کار رو زدید خرابتر کردید و به این نتیجه برسید که خیلی وقتا هیچ کاری نکردن بهترین کاره.
و خیلی وقتا هم این گونه استنباط نشه که لزوما آقای بار سنگینیه پس من نباید هیچ کاری بکنم. نه، خیلی وقتا اتفاقا باید یه تصمیم درست هم بگیری، ولی مرز تشخیصش خیلی خیلی حساسه. مرز تشخیص این که کجا باید تغییر بدم، کجا هیچ کاری نکنم بهترین کارو کردم، یا صبور باشم و همین وضعیت موجود رو حفظ بکنم، این خیلی مرز باریکیه. یعنی تغییرات رو خیلی به سختی این کار رو انجام میدم. علیرضا بگو. دکتر من بخوام حالا مثال از زندگی شخصیم بزنم، از سهام نزنم، یعنی سهام که خیلیه. من توی سن 16 سالگی 17 سالگی بودم، جوانان داشتم فوتبال بازی میکردم و خب مسیری که داشتم میرفتم مسیر خوبی بود، اما به واسطه این که به قول شما خودم رو انداختم تو دردسر، همزمان تو رده امید بزرگسالم بازی میکردم و مثلا هفته‌ای که 7 روزه من شاید 4 تا مسابقه میدادم. مثلا اول هفته تبریز بودم، وسط هفته تهران بودم، آخر هفته جنوب بودم و همین باعث شد که آسیب ببینم، زانوم آسیب دید، رباط داخلی پام پاره شد و کلا مجبور شدم تو 22 سالگی فوتبال رو بذارم کنار و دیگه اون مسیر جلو نرفت. یعنی اگر فشار نمی آوردم به قول شما تو مسیر درست میرفتم جلو، شاید کلا عوض میشد اون مسیر. ما خیلی وقتا فکر میکنیم که یه تصمیم گرفتیم و باید نتیجهشو حالا هم به خودمون نشون بدیم و شاید حتی به دیگران باید نشون بدیم. من باید نشون بدم که توی این بازار تونستم فلان درصد سود بگیرم، در صورتی که به قول شما شاید هیچ کاری نکنم، یه بازدهی معقولتر، بازدهی خیلی بالاتر در یک مدت زمان بهتر نصیبم بشه. اما چون میخوام که به همکارم، به نمیدونم خانواده‌ام، به دوستانم، به اطرافیانم یا حتی به خودم ثابت کنم که من بردم، من تونستم، من این کار انجام دادم، یه تصمیم میگیرم خیلی عجولانه و صرفا یه خوشحالی خیلی زودگذر که ببین من مثلا سود شناسایی کردم یا من این کارو کردم و باعث شده که بعداً حتی حسرتش رو بخوریم. خیلی داشتیم نمونه. الان مساق بارز همین امروزش فباهنر دیگه. الان فباهنر رو هر کسی تو تاریخ گذشته گرفته و هیچ کاری نکرده، امروز رو سوده. اصلا هر نقطه‌ای که خریده هیچ کاری نکرده رو سوده. 2 تا هم مجمع سود گرفته حداقل. حالا من یه مثالم از خودم بزنم دکتر. دقیقاً من تابستون پارسال شکربن رو خریدم، نماد فزر رو خریدم و فسبزوار. حالا خریده متفاوتی بود، ولی این سه تا من شکربن رو تا مجمع امسال نگه داشتم، 100% بازدهی گرفتم. فزر رو نگه نداشتم، سود کم شناسایی کردم، نه سود مجمعش رو گرفتم و نه ادامه اون مثبت زمستون طلا رو گرفتم ازش و از این جا موندم. و خب فسبزوار هم همینطور، تو یه مقطعی سیو سود کردم باهاش مجمع نرفتم. میخوام بگم که دقیقاً این که میتونستم رو کل پورتفولیو بازده بالاتر بگیرم رو فقط روی یک نماد که صبر کردم گرفتم، ولی خب روی یکی 2 تا نماد دیگه تصمیمات عجولانه تر گرفتم و نتونستم سودو بگیرم. دقیقاً. من خودم وقتی نگاه میکنم دائم یه چیزی هی میاد تو ذهنم که لحظه به لحظه باید جلو باشم. میگم الان سود مثلا استینا رو گرفتم برم فباهنر رو گرفتم برم رو ملت رو گرفتم برم رو یکی، اون یکی رو گرفتم برم رو یکی، بعد آخرش نگاه میکنم میرم هیچ کاری نمیکردم بهتر بود. مثلا ما استینا یه میبینی مسیری داره میره، اصلا نیازی نیست همه دست و پا بزنی و تلاش بکنی، چی این معامله داری میکنی؟ یعنی آدم در کوتاه مدت تصمیم میگیره، فکر میکنه خیلی هم زبل و زرنگه، بعد متوجه میشه بابا چه اشتباهی کردیم ما اصلا، و این خیلی بده. و خیلی وقتا ما قدر تصمیماتی که میگیریم رو نمیدونیم. یعنی چون برای تصمیمی که گرفتیم، تلاشی که کردیم ارزش قائل نیستیم، یادمون میره. مثلا شما رفتی یه تصمیم درست گرفتی، یه کار درست کردی، یه مسیر درست افتادی، دیگه یه مدت گذشته یادت رفته چقدر هزینه بابت این تصمیم دادی. الان دیگه اصلا به چشت نمیاد که میگه آقا بذار حالا یه تغییر ایجاد بکنیم دیگه. یعنی آدم ناخودآگاه این فکر میکنم تو ذات همه انسان هست، به خاطر اینکه راحت‌تر بتونن مسائل منفی و بد رو باهاش کنار بیان.
اون زحمات گذشتهشون رو کلا یادشون میره، کارهایی که کردن رو کلا یادشون میره، فعالیتایی که کردن کلا، انرژی که گذاشتن، عمری که گذاشتن، همه رو یادشون میره. میگه ولش کن، اونا دیگه به چشش کوچیک میاد. میگه زمان آدمو سرد میکنه، همینه. زمان که میگذره به چشت کوچیک میاد، یادت نمیاد که بابا چقدر تصمیمت سختی بود، مسیر سختی بود، به اینجا رسیدی. این دیگه فراموش میکنه، میاد 4 تا تصمیم میگیره، میگه بذار به درستش بکنم. بعد دقیقاً همینجاست که آقایی داره سنگینی میکنه. نوری تو سال 99 اوج بازار بورس، اوج رشد بازار بورس، تو بدترین شرایط رشدش، خب اولین ویدئوی آموزشی ما تو مجموعه آموزشی روز توصیه به خرید نوری رو 20,000 میلیارد تومان. اولین ویدئوی ضبط شده تو مجموعه آموزشی روز توصیه به خرید نوری رو 20,000 میلیارد تومانه. من اون موقع حتی گفتم که آقا بنده خودم هم ملک آوردم توی این نوری. نوری امروز 185,000 میلیارد، درسته؟ آره 180,000 میلیارد، حالا میزنم 5,000 میلیارد داریم شیرینی بچه‌ها. 180,000 میلیارد تومانه، 9 برابر شده. از اون موقع تا الان حداقل 50,000 میلیارد تومان سود سهام داد. یعنی 2.5 برابر مبلغ سرمایه گذاری سود سهام داده، سرمایه هم 9 برابر شده. من یه برهه ملک رو فروختم ریختم تو نوری، من تا 100,000 میلیارد اومدم، با 100,000 میلیارد خوشحالم نوری رو زدم بیرون، رفتم ملکه رو گرفتم. خب الان که دارم نگاه میکنم سود نقدی نوری هر چی تقسیم شده من ضرر کردم. از 100,000 میلیارد تا 180,000 میلیارد ملکم همین اومده، سود نقدی که هر چی نوری داده من ضرر کردم، دیگه روی ملکه نتونستم بگیرم. یعنی یه برهه یه تصمیم خوب گرفته بودم، هیچ کاری نباید میکردم. گفتن آقا جان نوری دیگه نوری قدیم نیست. یادتون باشه که 2 سالم سودش ثابت بود، افت سودسازی نکرد، سودش ثابت بود، حاشیه سودش افت کرد با فروش جبران. الان ببین چقدر تفاوت کرده، نوری شده 4مین شرکت بزرگ بورسی، از 60 الان بزرگتره. این الان من فکر کنم بالای 180,000 میلیارد هستم. 181,000 میلیارد الان چندمین شرکت بورسی؟ 5میه. پس 60 اومده بالا 4میشه، 5مین شرکت بورسی شده. اون موقع اصلا رتبه نداشت که، رتبه ارزش بازار نداشت که مثلا میگه آقا این شرکت الان 5مین شرکت بزرگ بورسی ایران شده. مثلا محمد خودش میدونه نوری رو، خیلی از بچه‌ها میدونن نوری رو. الان خود من تو سبدم خیلی کم دارم نوری رو. آقای بار سنگینی بود، فروش بالا، پتروشیمی، مشکلاتش رو قشنگ مدیریت میکرد، وصول میکرد، وضعیت بسیار خوب، رشد بسیار. چیکار داری نوری جان؟ اصلا ما لقب دادیم این جان رو به این سهم. ولی نوری جان آقایی میخواست، آقایی بار سنگینه بود. این نوری خیلی از دست من در رفت. برای پیدا کردن نوری پوست من کنده شده، انقدر صورت مالی خوندم. اولین ویدیو آموزشی بونه که گرفتم نوری رو صورت مالیشو باز کردم میخونم، تمام اعداد از حفظم. FAS اول برید ببینید، تمام گزارش مالیشو من حفظ بودم، اینقدر دیده بودم. ولی آدم یادش میره چه زحمتی کشیده، آقایی بار سنگینی میشه، میگه بذار بفروشم. خیلی سهم خوبیه ولی قدر نمیدونیم. چرا؟ چون تا 18 سال حسابداری خوندیم، صورت مالی رو راحت میفهمیم، راحت تحلیل میکنیم، راحت نتیجه گیری میکنیم، قدرش رو نمیدونیم. سود میگیری سری میگی ولش کن دیگه بس. با کارخونه داری چه ایرادی داره؟ طلا داری یهو همه طلاتو میخوای بفروشی بری کار خطرناک کنی. بارش سنگینیه مگه؟ آخه مگه طلا داره اذیتت میکنه؟ بالا دکتر علیرضا که به موضوع ورزش اشاره کرد، منم یه درگیری ورزشی داشتم، ولی یه ذره دلخراش‌تر از علیرضا. خدا پدر بزرگ شما رو بیامرزه. منم یه پدر بزرگی دارم که بچگی معتقد بود برای من، چون نوه اول پسریش بودم، که باید مرد بار بیای. به خاطر همین از 8-9 سالگی منو فرستاد سمت ورزش کشتی. خب من نسبت به سنم وزنم خیلی بالا بود، به خاطر همین تو وزنای بالا خیلی راحت مدال می آوردم. توی استان تو وزن 65 کیلوگرم قهرمان استان شدم و آقایی بار سنگینی شد برام و تو وزن خودم نموندم. یه جوری اون طمع و ادعای منو گرفت و خواستم یه وزن برم بالاتر با سن 12-13 سالگی و رفتم و تو وزن 75 کیلوگرم توی اولین مسابقه
یه پسری که تقریبا 7 سال از خودم بزرگتر بود خیلی سنگین با اون کشتی گرفت و دست راستم جوری شکست که استخون از جاش به صورت کامل در اومد و متاسفانه من دستمو حس نمی‌کردم موقعی که شکست بود، چون استخون جدا شده بود از بدنم انگار و تقریبا 3 ماهی تو گچ بود. 2 بار عمل کردم و تا 2-3 سال نمیتونستم هیچ وزنی بیشتر از 4 کیلو بردارم و با چشمای گریون از کشتی مثلا خداحافظی کردم. شاید اگه اون اتفاق نمیافتاد، شاید اگه خدا میخواست بیشتر از اینا تو کشتی رشد میکردم. یه درسی هم که من از این موضوع گرفتم همیشه توی تفاوت بین تکنیکال و بنیادی همین بوده. تکنیکال خیلی جذاب تحلیلش ولی همیشه شما رو وادار میکنه به تغییرات لحظه‌ای، ولی بنیادی به شما یاد میده که ریشه رو دریابید، اینکه شما نگاهتون رو بلند مدت کنید، آقایی خودتون رو حفظ کنید و اون سال اون تجربه تو کشتی باعث شد من برای همیشه کشتی رو از دست بدم و در حال حاضرم خیلی نمیتونم به دست راستم فشار بیارم و این بود که الان این جمله‌ای که شما گفتین سنگینی میکنه برای من اون سال خیلی هم سنگینی کرد و با اون تغییر اشتباهی که خودم دادم باعث شدم شاید کلاً سرنوشتم تغییر کرد. اینجا یکی عجله کردن کاملا مشخصه، یکی توجه نکردن به راهنما و مشاور. وقتی یکی میگه این کارو نکن، اونجا اگه گوش ندی یعنی آقایی بار سنگینی. مثلا الان داری راحت زندگی میکنی، برای خانم‌ها مخصوصا خیلی پیش میاد، یه خواستگار میاد، پدر میگه این کارو نکن، مادر میگه این کارو نکن، این کیس به درد تو نمیخوره، گوش نمیدی، آقایی بار سنگینیه، میری ازدواج میکنی، عمرتو نابود میکنی. درس عبرت بگیریم، چیزایی که میخوایم، چیزایی که داریم رو نفروشیم، چیزایی که درست هستش داره درست کار میکنه دستش نزنیم، از چیزی راضی هستیم بی خودی تغییرش ندیم و اینکه سطوح لایف استایل مصرفیتون رو پایین نگه دارید و بی خود از یه طبقه دارایی به یه طبقه دارایی دیگه نرید. بی خود این پله اون پله نکنید، این شاخه اون شاخه نکنید. ایشالله همیشه براتون بهترینا نصیبتون بشه، ایشالله همیشه خوشحال باشید، همیشه هر آنچه که دوست دارید بهش برسید، کیف کنید، لذت ببرید، آقایی باره سنگینی نشه. عزیزمید، خدا نگهدار.